در همان زمان استالین اصرار داشت که جمهوری‌های تشکیل دهنده شوروی باید به عنوان واحدهای خودمختار در نظر گرفته شوند و به دلایل نامعلومی لنین اصرار داشت که این جمهوری‌ها حق دارند از شوروی جدا بشوند. و باز هم به دلایل نامعلومی لنین به اوکراین سوسیالیستی در حال ظهور زمین‌هایی را اهدا کرد که مردم ساکن در آنها سرزمینشان را اوکراین نمی‌خواندند. به دلایلی هنگام تشکیل اوکراین این سرزمین‌ها به اوکراین تزریق شد. از جمله دریای سیاه که به لحاظ تاریخی هرگز در هیچ زمانی هیچ ارتباطی به اوکراین نداشت. حتی اگر به سال 1654 برگردیم، زمین‌هایی که به روسیه برگشت فقط 3-4 منطقه از اوکراین امروزی در میان آنها بود و هیچ منطقه‌ای در اطراف دریای سیاه جزء آن نبود. در سال 1654 بله. شما دانش جامعی در این باره دارید، اما چرا در 22 سال اول ریاست جمهوری خود صحبتی در این باره نکردید؟ بنابراین اوکراین شوروی سرزمین‌های زیادی دریافت کرد که اصلاً ارتباطی به آن نداشت، از جمله دریای سیاه. سرزمین‌هایی که روسیه در جنگ با ترکیه به دست آورد، نووروسیا نامیده شدند. اما این مهم نیست. مهم این است که لنین به عنوان بنیانگذار شوروی اوکراین را اینگونه ساخت. طی چندین دهه اوکراین سوسیالیستی تحت حکومت شوروی توسعه پیدا کرد و بولشویک‌ها هم به دلایل نامعلومی به اوکراینیزه شدن کمک کردند. نه فقط به خاطر حضور اوکراینی‌ها در رهبری شوروی، بلکه به دلیل سیاست ملی سازی که شوروی داشت. هم در اوکراین و هم در سایر جمهوری‌های شوروی زبان ملی را ترویج کردند، فرهنگ ملی را ترویج کردند. البته که این چیز بدی نیست، ولی اوکراین در کل این گونه شکل گرفت و بعد از جنگ جهانی دوم قسمت‌هایی از سرزمین‌های لهستان و حتی مجارستان و رومانی به اوکراین واگذار شد. سرزمین‌هایی از مجارستان و رومانی هم گرفته شده. آن مناطق جزئی از اوکراین شوروی شدند و تا به امروز برای اوکراین ماندند. بنابراین ما همه این دلایل را داریم تا بتوانیم بگوییم که اوکراین یک کشور مصنوعی است که به خواست استالین ایجاد شده است. پس شما فکر می‌کنید که مجارستان حق دارد زمین‌های خود را پس بگیرد؟ و آیا کشورهای دیگر حق دارند زمین‌های خود را پس بگیرند و اوکراین را به مرزهای 1654 برگردانند؟ خب من از مرزهای 1654 اطلاعی ندارم، ولی همه به دوره حکومت استالین میگویند رژیم استالینیستی و همه میگویند در رژیم استالینیستی نقض حقوق بشر زیادی رخ داده است و نقض حقوق دولت‌ها هم رخ داده است. البته که از این نظر کاملا ممکن است اگر نگوییم حق دارند، اما اگر بخواهند این زمین‌ها را پس بگیرند قابل درک است. آیا تا به حال به ویکتور اوربان گفته اید که او میتواند بخشایی از اوکراین را پس بگیرد؟ هرگز نگفتم. هرگز، حتی یک بار. ما هیچ وقت گفتگویی در این باره نداشتیم. اما مطمئنم که مجارهایی که آنجا زندگی میکنند دوست دارند به سرزمین تاریخی خود برگردند. یک خاطره جالب برای شما تعریف کنم. این خاطره شخصی خودم است. من در اوایل دهه 80 با ماشین از سن پترزبورگ، لنینگراد آن زمان، سفری به گوشه و کنار شوروی کردم. از طریق کیف سپس به غرب اوکراین و به شهری رسیدم به نام برگو و دیدم روی تابلو نام شهر را به روسی و به زبانی که برای من نامفهوم بود نوشته است که مجاری بود. به روسی و به مجاری، اوکراینی نبود. در روستایی رانندگی می کردم که دیدم مردهایی با لباسهای ستکه و سیاه و کلاه بر سر در کنار خانه ها نشستند. پرسیدم که آیا اینها هنرمند هستند؟ گفتند نه، اینها مجار هستند. گفتم پس اینجا چه کار میکنند؟ سرزمین خودشان است، زندگی میکنند. دهه 80 شوروی.
آنها لباسهایشان را حفظ کرده بودند، زبان مجاری را، نامهایشان را. آنها مجار هستند و احساس مجار بودن می کنند. البته که وقتی این اشتباه در حال حاضر بله، من فکر می کنم این اتفاق زیاد می افتد. بسیاری از کشورها از تغییر مرزها در قرن 20 ناراضی بودند. اما واقعیت این است که شما تا فوریه 2022 چیزی در این باره نگفتید. و 2 سال پیش شما گفتید که احساس تهدید فیزیکی از جانب ناتو می کنید، به ویژه تهدید هسته‌ای. و این شما را وادار به اقدام می کند. درست متوجه شدم؟ من می فهمم که این دیالوگ طولانی هم در این ژانر مصاحبه گنجانده نمی شود. به خاطر همین اولش از شما پرسیدم که یک شو داریم یا گفتگوی جدی. پس لطفاً به این خاطر از من ناراحت نشو. ما به لحظه‌ای رسیدیم که اوکراین شوروی ایجاد شد. سپس به 1991 میرسیم، فروپاشی شوروی. و هر چیزی که اوکراین مثل هدیه از روسیه دریافت کرده بود با خود برد. اینجا به یک نکته بسیار مهم میرسم. این فروپاشی اتحاد شوروی فروپاشی شوروی به دست رهبری روسیه آغاز شد. نمیدانم چه چیزی باعث شد رهبری روسیه این کار را بکند. اما گمان میکنم که دلایل متعددی وجود داشت. از جمله اینکه فکر میکردن همه چیز خوب خواهد بود. رهبری روسیه اساس روابط را با اوکراین عالی تصور میکرد. زبان تقریباً یکسان، 90% در آنجا روسی حرف میزدند. روابط خانوادگی، از هر 3 نفر 1 نفر روابط خویشاوندی داشت. فرهنگ مشترک، تاریخ مشترک، دین مشترک، حضور در یک کشور برای قرنهای طولانی. همه این فاکتورهای اساسی، ارتباطات اقتصادی بسیار قوی، همه اینها زمینه ساز اجتناب ناپذیر بودن روابط خوب ماست. این اول. و دومین نکته بسیار مهم. من میخوام که شما به عنوان یک شهروند آمریکایی و بینندگان شما اینها را بشنوند. رهبری سابق روسیه به دلیل این واقعیت که دیگر شوروی وجود ندارد و خطوط ایدئولوژیک وجود ندارند، روسیه به طور داوطلبانه و فعالانه با فروپاشی شوروی موافقت کرد. و این کار به خاطر این واقعیت بود که روسیه پیشنهاد غرب به اصطلاح متمدن را برای همکاری و اتحاد درک کرد. این چیزی بود که روسیه از ایالات متحده و از غربی‌ها به طور کلی انتظار داشت. انسان‌های باهوشی بودند، به خصوص در آلمان. اگون باهر از چهره‌های سیاسی مهم در حزب سوسیال دموکرات بود که شخصاً در گفتگو با رهبری شوروی قبل از فروپاشی اصرار می‌کرده که ایجاد یک سیستم جدید امنیتی در اروپا ضروری است. باید به آلمان کمک کنیم که متحد شود، ولی یک سیستم امنیتی جدید درست کنیم که شامل آمریکا و کانادا و روسیه و سایر کشورهای اروپای مرکزی است و نیازی به گسترش ناتو نیست. او اینطور گفت: اگر ناتو گسترش پیدا کند همه چیز مثل دوران جنگ سرد است. فقط به مرزهای روسیه نزدیکتر است. پیرمرد باهوشی بود، ولی هیچ کس حرفش را گوش نکرد. و عصبانی هم شده بود. در آرشیو موجود است. گفته بود اگر حرفم را گوش نکنی دیگر به مسکو نمی روم. از دست رهبری شوروی عصبانی بود. و حق با او بود. هر چیزی گفته بود اتفاق افتاد. اما به هر حال، بله، البته سخنان او به حقیقت پیوست. شما بارها در این مورد صحبت کرده اید. به نظرم کاملا منصفانه است. و خیلی ها هم در آمریکا فکر می کردند که پس از فروپاشی شوروی روابط روسیه و آمریکا عادی خواهد شد. با این حال برعکس شد. اما شما هرگز توضیح ندادید که چرا اینطور شد. چرا این اتفاق افتاد؟ چرا غرب از روسیه قوی می ترسد در حالی که از چین قوی نمی ترسد؟ غرب از چین قوی بیشتر از روسیه قوی می ترسد. چون روسیه 150 میلیون جمعیت دارد و چین 1.5 میلیارد.
و اقتصاد چین با وجود محدودیت‌ها در حال توسعه و جهش بیش از 5% در سال است. همین برای چین کافی است، چون به قول بیسمارک چیزی که مهم است ظرفیت هاست. ظرفیت چین عظیم است. چین امروز رتبه اول جهان از نظر حجم اقتصادی را دارد. آنها از آمریکا پیشی گرفتند و به سرعت در حال ادامه هستند. بیایید اینطور صحبت نکنیم که کی از کی میترسه. با این دسته‌بندی ها حرف نزنیم. درباره این حرف بزنیم که پس از 1991 که روسیه انتظار داشت به برادر خانواده متمدن تبدیل شود، چنین اتفاقی نیفتاد. شما ما را فریب دادید. البته که منظورم شخص شما نیست، آمریکاست. قول دادید ناتو به سمت شرق توسعه پیدا نکند. ولی 5 بار این اتفاق افتاد. 5 موج توسعه. ما همه را تحمل کردیم. همه را قانع می کردیم نیازی نیست. ما الان از خودشان هستیم. به قول آنها بورژوا شده ایم. بیایید با هم توافق بکنیم. علاوه بر این من قبلا هم علنا در این باره گفتم. حالا بیایید دوره یلتسین را در نظر بگیریم. یلتسین به آمریکا رفت و به یاد دارید که در کنگره سخنرانی کرد و حرفهای شگفت‌انگیزی زد. خدا آمریکا را حفظ کند. خب او همه چیز را گفت. اینها سیگنال بود. اجازه دهید کنار شما بایستیم. وقتی که حوادث یوگسلاوی شروع شد، دقیقاً تا پیش از آن از یلتسین تعریف و تمجید می‌کردند. به محض شروع وقایع یوگسلاوی و وقتی او از سرب‌ها حمایت کرد و ما نمی‌توانستیم از سرب‌ها حمایت نکنیم، می‌دانم وضعیت پیچیده‌ای در آنجا وجود داشت، ولی درک کنید که روسیه نمی‌توانست از سرب‌ها حمایت نکند. سرب‌ها نژادی نزدیک به ما با فرهنگ ارتدوکس بودند و ملتی که قرن‌ها رنج کشیده بودند. اما این مهم نیست. مهم این است که یلتسین در حمایت از آنها صحبت کرد. و آمریکا چه کار کرد؟ بلگراد را با نقض قوانین بین المللی و منشور ملل متحد بمباران کرد. حالا من رئیس جمهور شدم در سال 2000. اینطور فکر کردم که خب قضیه یوگسلاوی تمام شده. باید سعی کنیم روابط را احیا کنیم. هنوز همین دری که روسیه سعی می‌کرد از آن وارد شود را باز کنید. علاوه بر این را هم قبلا گفتم، ولی میتوانم تکرار کنم. در یک جلسه اینجا در کرملین با بیل کلینتون هنگام خروج، همینجا اتاق کناری، بهش گفتم گوش کن بیل، به نظرت اگه روسیه مسئله پیوستن به ناتو را مطرح کند امکان پذیر هست؟ یک دفعه گفت میدانی جالبه، بهش فکر میکنم. و شب وقتی همدیگر را موقع شام دیدیم، او گفت من با تیمم صحبت کردم. نه، الان غیر ممکن است. می توانید از خودش بپرسید. فکر کنم مصاحبه ما را می شنود و تایید می کند. اگر همچنین اتفاقی نیفتاده بود، هرگز نمی گفتم. خب اکنون غیر ممکن است. آیا در آن زمان صادق بودید؟ به ناتو می پیوستید؟ گوش کن، من یک سوال پرسیدم. امکان پذیر هست یا خیر؟ و پاسخ شنیدم خیر. اگر من در تمایل خود برای این موقعیت صادق نبودم، اگر می گفت بله آیا به ناتو می پیوستید؟ اگر او می گفت بله، روند نزدیک شدن آغاز می شد. و در نهایت اگر تمایل صادقانه شرکا را می دیدیم، این اتفاق می توانست رخ دهد. اما به همینجا ختم نشد. فکر می کنید چرا؟ انگیزه های این کار چه بود؟ من احساس می کنم شما احساس تلخی در این باره دارید. می فهمم. اما فکر می کنید چرا غرب آنقدر شما را طرد کرد؟ این دشمنی از کجا می آید؟ چرا این رابطه بهبود پیدا نمی کند؟ از دیدگاه شما انگیزه این کار چه بود؟ شما گفتید که من از آن پاسخ احساس تلخی دارم. نه، ناراحت نیستم. صرفاً واقعیت را بیان کردم. ما که عروس و داماد نیستیم. تلخی و کینه چیزهایی نیست که در این موارد اتفاق بیفتد. ولی ما متوجه شدیم که آنجا کسی منتظر ما نیست. اما با این حال بیایید روابط متفاوتی بسازیم و دنبال زمینه‌های مشترک باشیم. چرا ما چنین پاسخ منفی دریافت کردیم؟ این سوالی است که شما باید از رهبرانتان بپرسید. من فقط میتوانم حدس بزنم چرا یک کشور بزرگ با نظرات خودش، ایالات متحده آمریکا، ما میبینیم که مسائل چگونه در ناتو حل و فصل میشود.
اکنون درباره اوکراین مثالی برای شما میزنم. آمریکایی‌ها فشار وارد کردند و بقیه اعضا اطاعت می‌کنند. حتی اگر چنین چیزی را دوست نداشته باشند. اکنون به شما میگویم که در سال 2008 چه اتفاقی برای اوکراین افتاد. هرچند این موضوع قبلا بحث شده و چیز جدیدی به شما نمیگویم، با این حال ما پس از آن به روش‌های مختلف سعی کردیم روابط برقرار کنیم. خب مثلا در اتفاقاتی که در خاورمیانه افتاد، در عراق، ما خیلی آهسته و آرام با آمریکا ارتباط برقرار کردیم. من بارها این خواسته را مطرح کردم که آمریکا نباید از تروریسم و جدایی طلبی در قفقاز شمالی حمایت کند. اما آنها به این کار ادامه دادند و حمایت سیاسی، اطلاعاتی، مالی، حتی حمایت نظامی از طرف آمریکا و اقمارش از تروریسم در قفقاز صورت گرفت. من یک بار این موضوع را به همکارم رئیس جمهور آمریکا گفتم. او گفت نه، حمایتی نمی شود. مدرکی داری؟ گفتم بله، من از قبل برای گفتگو آماده بودم. مدارک را نشان دادم. نگاهی انداخت و میدانید چه گفت؟ من عذرخواهی میکنم. اتفاقی است که افتاده. من دارم نقل قول میکنم. گفت من تنبیهشان میکنم. ما منتظر پاسخ ماندیم اما پاسخی نیامد. به رئیس FSB گفتم از سیا بپرسید آیا پاسخی برای گفتگوی رئیس جمهور آماده شده؟ یک بار پرسیدیم، 2 بار پرسیدیم، سپس پاسخ آمد. پاسخشان را در آرشیو داریم. پاسخی که سیا داد: ما با مخالفان کار کردیم. اعتقاد داریم که این کار درست است و به آن ادامه می دهیم. خنده داره. فهمیدیم که خب گفتگویی در کار نیست. نیروهای مخالف شما چی؟ البته که منظور ما جدایی طلبان و تروریست هایی بودند که در قفقاز با ما می جنگیدند. ما درباره آنها صحبت می کردیم ولی آنها نامش را اپوزیسیون گذاشتند. این نکته دوم است. و نکته سوم که بسیار مهم است، خیلی مهم، لحظه ای بود که آمریکا سامانه موشکی را مستقر کرد. آغاز شد. ما زمان زیادی را صرف کردیم تا آمریکا را متقاعد کنیم که این کار را انجام ندهد. علاوه بر این، پس از اینکه بوش پدر از من دعوت کرد تا با هم در اقیانوس دیدار کنیم، گفتگوی کاملا جدی با بوش و تیمش در آنجا صورت گرفت. من پیشنهاد کردم که آمریکا، روسیه و اروپا مشترکاً یک سامانه موشکی دفاعی ایجاد کنیم که ما اعتقاد داریم وقتی این سامانه یک طرفه ایجاد شده امنیت ما را تهدید می‌کند. هرچند آمریکا رسما اعلام کرد که این سامانه در برابر تهدیدات موشکی ایران ایجاد شده، این هم توجیهی برای ایجاد سامانه موشکی بود. البته من پیشنهاد کردم که با هم کار کنیم، روسیه، آمریکا، اروپا. گفتند خیلی جالب است. جدی میگویی؟ گفتم بله، کاملا. این چه زمانی بود؟ چه سالی؟ یادم نمیآید. در اینترنت جستجو کنید. وقتی من به دعوت بوش پدر در آمریکا بودم. من گفتم فقط تصور کنید ما با همدیگر چنین وظیفه استراتژیکی را در زمینه امنیت جهانی حل کنیم. دنیا تغییر خواهد کرد. شاید اختلافاتی داشته باشیم، اختلافات اقتصادی و حتی سیاسی، اما جهان را تغییر خواهیم داد. گفتند بله و از من پرسیدند آیا جدی هستی؟ گفتم البته. گفتند ما باید فکر کنیم. گفتم لطفاً. سپس همینجا در همین دفتر که ما الان داریم صحبت می‌کنیم، وزیر دفاع گیتس که مدیر سابق سیا بود و رایس وزیر امور خارجه اینجا سر این میز آنها نشستند و من و وزیر دفاع و وزیر خارجه روسیه هم آن طرف میز. با آنها اینطور گفتند بله ما فکر کردیم. موافقیم. گفتم خب خدا را شکر، خیلی عالیه. اما با 2 استثناء. پس شما 2 مورد را تعریف کردید که چگونه رؤسای جمهور آمریکا تصمیماتی گرفتند و سپس تیم‌هایشان آنها را از مسیر خارج کردند.
دقیقاً همینطوره. در نهایت ما را رد کردند. البته جزئیات را به شما نمیگویم چون درست نیست. به هر حال یک جلسه محرمانه بوده است. ولی این یک واقعیت است که پیشنهاد ما رد شد. همزمان دقیقاً همان زمان من گفتم که پس ما هم مجبور میشویم اقدامات تلافی جویانه انجام دهیم. ما سیستم هایی طراحی خواهیم کرد که مطمئناً بر سامانه های موشکی غلبه خواهند کرد. پاسخ این بود: ما بر علیه شما کاری نکردیم. شما هر کاری میخواهید انجام دهید. یعنی نه آن علیه ماست نه این علیه آمریکا. گفتیم خب باشه بریم. و ما سیستم های مافوق صوت با برد بین قاره‌ای ایجاد کردیم و به توسعه آنها ادامه می دهیم. ما اکنون در ساخت سیستم های تهاجمی مافوق صوت از همه جلوتر هستیم. هم از آمریکا هم از سایر کشورها. و هر روز هم در حال بهتر شدن هستیم. خب پس ما این کار را نکردیم. دشمنی نکردیم. ما که پیشنهاد دادیم راه دیگری برویم. اما آنها ما را رد کردند. حالا درباره گسترش ناتو به شرق. خب آنها قول دادند ناتو به اندازه 1 اینچ به سمت شرق توسعه نخواهد یافت. سپس گفتند نه چیزی روی کاغذ ننوشتیم. پس گسترش می دهیم. 5 بار توسعه دادند از جمله کشورهای بالتیک و کشورهای شرق اروپا و حالا به موضوع اصلی می رسیم، یعنی اوکراین. در سال 2008 در نشست بخارست آنها گفتند که درهای ناتو به روی گرجستان و اوکراین باز است. حالا بیایید درباره چگونگی تصمیم گیری در آنجا صحبت کنیم. آلمان، فرانسه و برخی کشورهای اروپایی با آن مخالف بودند. اما همانطور که بعداً مشخص شد، رئیس جمهور بوش مردی قوی و سیاستمداری قوی بود. آنطور که بعداً به ما گفتند، او ما را تحت فشار قرار داد و ما مجبور شدیم موافقت کنیم. چقدر خنده داره. درست مثل مهد کودک. پس ضمانت‌ها کجا رفتن؟ این چه مهد کودکی است؟ اینها چه جور آدمایی هستن؟ میبینید تحت فشار قرار گرفتند و موافقت کردند. و بعداً میگن اوکراین در ناتو نخواهد بود. مگر نمیدانی؟ نه نمیدانم. من میدانم که شما در 2008 با اوکراین توافق کردید. ما تحت فشار بودیم. از کجا معلوم فردا هم تحت فشار قرار نگیرید و موافقت نکنید؟ یکم مزخرفه این نه؟ من اصلا نمیدونم با کی باید حرف بزنم. ما آماده ایم گفتگو کنیم. اما با کی؟ با کدوم ضمانت؟